بسم الله الرحمن الرحیم. در تاریخ 9 آذر ماه 1371 دنباله گفتگو با حضرت حجت الاسلام و المسلمین دانشمند معظم جناب آقای فلسفی را پی میگیریم. ضمن خیر مقدم به محضر حضرت عالی استدعا دارم که پیرامون خاطره که در زمینه مصدق و اصولا نقش ملیگراها و ملیگرایی دارید بیان بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. در آغاز امر ملی شدن نفت، مصدق و پیروان او سخت به آقای آیت الله کاشانی پیوستند، زیرا می‌دانستند که بدون جلب توجه مؤمنین و مسلمانان علاقمند جنبش عمومی در مملکت ناشدنی است. اما متاسفانه به شرحی که در ضمن سخنان اشاره کردم، کم کم مصدق و طرفدارانش به این فکر افتادند که خود رو از کاشانی و از شؤون دینی جدا کنند و به عنوان ملت سخن بگویند و خط ملیگرایی را بپیمایند. در این کار اشتباه بزرگی مرتکب شدند و همین عامل شد که مصدق با وضع بدی سقوط کرد. آقای کاشانی نامه ای نوشت برای مصدق و جریانهایی رو از زاهدی نقل کرد و گفت من زحمت کشیدم که زاهدی رو نگه بدارم ابزار امریکایی ها نشود و شما توجه نکردید و الان این خطر پیش آمده. این نامه رو قبل از کودتای زاهدی نوشته و بعد این عبارت رو تقریباً قریب به این مضمون چاپ کردن که مصدق در جواب به آیت الله کاشانی نوشته است نامه حضرت آقا به وسیله فلان کس رسید، من مستظهر به ملتم و سلام، دکتر محمد مصدق. این نامه در تاریخ 27 مرداد و بعد روز 28 مرداد کودتا شد، سرانجام دستگیر شد و محاکمه. در اون روز که روز قبلش نوشته بود من مستظهر به مردمم و به ملتم، هیچکی نیامد و اینو به این وسیله ساده کودتای ظاهری از بین بردن. اون وقت ملیگرای شماره 2 یعنی آقای مهندس بازرگانم به همین سبک قدم برداشت. در موقعی این آقای رجوی که نمیخوام صحبت کنم درباره اش، فقط کافیست بگم معلوم الحال رجوی کسی نیست که آشنای با اوضاع ایران باشد و وضع او مجهول باشد در نظرش. این آقای رجوی کاندیدای نمایندگی شد و بعد در روزنامه آقای مهندس بازرگان رسما نوشت و او را مورد تأیید قرار داد
و از مسلمونا خواست به این که به او رأی بدن و این قضیه به قدری در ذهن مسلمانان زننده آمد که همین آقای بازرگان در 2 شماره بعد ناچار شد توضیح بده و از خودش دفاع بکنه و بعدم میگفت اینا خیلی به من اعتراض کردن ولی تلفن‌های تأییدم به من زیاد شده. خب مهندس بازرگان تحت تأثیر ملی گرایی کارش به جایی رسیده در قرآن مسلمانان واقعی را خداوند مؤمن خونده و افراد بی ایمان واقعی که گاه به گاه روی هدف خودشون دم از اسلام میزنن منافق خونده و گفته ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. در نظر آقای مهندس بازرگان ملی گرایی سبب شده است که مؤمنین واقعی قرآن با منافقین یکسان از آب در آمدن و برای او اعلامیه میده و تأیید میکنه که مسلمانان به او رأی بدن که یک منافق زبردستی در مجلس اسلامی وارد شود و اخلال‌هایی که میتواند انجام بده. خوشبختانه مسلمان ها آگاه بودند و به اعتنا نکردند به گفته آقای مهندس بازرگان. نتیجه این کار یعنی ملی گرایی اون شد که آقای مصدق در 27 مرداد نامه نوشت به آقای کاشانی و خود را مستظهر ملت دانست و 28 مرداد با کودتا سقوط کرد، اما مسلمانان او را یاری نکردند. برای اینکه مردم مسلمان مؤمن به خدا حاضر نیستند در راه ابقاء حکومت یک انسانی فداکاری کنند که میگه در نظر من مسلمان و بهایی فرق نداره. مسلمان ها هرگز حاضر نیستن و قدم بر نداشتن. جالب این که بهایی ها هم به نفع مصدق قدم بر نداشتن، با اینکه اونا جاهای حساس رو اشغال کرده بودن. برای اینکه کودتا مال امریکا بود، بهایی ها هم خودفروخته امریکایی، بهایی ها بدون اجازه ارباب بزرگ خودشون حق قدم برداشتن نداشتن. بنابراین اونا نگاه کردن و مصدق ساقط شد و اون آقایی که میگفت به نظر من بین مسلمان و بهایی فرقی نیست، هر دو گروه او رو ترک کردن و همین بی‌اعتنایی مردم مایه سقوط او شد. فرصتی است که در این زمینه از حضرت عالی سوال کنم. اصولا نقش ملیگراها در طول این دهه‌های اخیر و مخصوصا در دورانی که نهضت اسلامی ایران به رهبری امام آغاز شد چی بود و اینها چه ضربه هایی زدن و چه اختلافاتی پدید آوردن؟ من گمان میکنم ضربه های اینا به قدری در پشت پرده و علنی زیاد بود که شاید خود اعضای خودشونم نمیتونن احصاء کامل بکنن، ولی به طور اجمال اینها علاقمند بودند به این که از هر دری که ممکنه وارد بشن. اصلا مسئله روحانیت و شأن روحانیت را یا از بین ببرند یا اگر نتوانند لااقل تضعیف کنند و مسئله ملی گرایی رو روی کار بیارن و جلوه بدن
اون وقت از درهای مختلف این فعالیت را آغاز کردن. یکی از کارهایی را که رضا شاه کرده بود و همچنین پسرش این فاصله انداختن بین دانشگاه و مسلمان ها بود و حتی یه موقعی این قضیه اینقدر اوج گرفت که اصلا زمینه وزارت فرهنگ از دبستان و دبیرستان تقریبا منهای دین شد. من یاد دارم که در اون مواقع به خود من آمدن شکایت کردن که وزارت فرهنگ یه باهایی رو گمارده که درس شرعیات توی دبیرستان بگه. فکر کنید. لذا مردم رفتن اول دبستان درست کردن، دبستان‌های اسلامی، و بعد هم دبیرستان‌های اسلامی درست کردن و اتفاقا بعضی از این دبیرستان‌ها بسیار عالی بچه‌ها را تربیت کرد که در کنکورها اغلبشون قبول شدن. بعد در دانشگاه به محض اینکه یک جوان متدین وارد دانشگاه میشد یا گرفتار چنگال کمونیست‌ها بود یا گرفتار فعالیت‌های امریکایی-ها بود. این بود آمدن گفتن ما یه دانشگاهی هم تأسیس کنیم برای اینکه بتونیم بچه‌ها برن دانشگاه و حفظ بشن. و من در اون قضیه مداخله داشتم، مکرر به منزل من آمدن، مذاکراتی بسیار کردن، حتی اعتبارات مالی رو که عده تجار تعهد کردن و قبول کردن و خلاصه وقتی زمینه مالی و شرایط آماده شد و بعضی از استادهای با ایمانم قبول کردن که تدریس کنن، اون وقت ما که اقدام کردیم خیلی هم من جدیت کردم. در نتیجه جوابی که به ما دادن این بود، گفتن اگر دانشگاهی بخواد رسما دانشگاه باشد باید دولت لایحه تهیه کند و به مجلس بفرستد و اون رو قانونا یک مقام رسمی دانشگاهی تلقی کنند و هرگز دولت نمی کند این کار را، برای اینکه شاه با چنین اصلی مخالفه. بنابراین دانشگاه رو جدا کردن از روحانیت و یکی از آثار مقدسی که به مقدار قابل ملاحظه اثر خوب گذارد همین نزدیک شدن و پیوستگی و با هم بودن فیضیه و دانشگاه که الان هم یک عده از روحانیین به عنوان نمایندگی رهبر معظم انقلاب آقای خامنه‌ای، آیت الله خامنه‌ای، در دانشگاه ها هستند.